سلام، من معصومه فرجامی نژاد هستم از کشور ایران، شهر تهران. برای پروژه نهایی CS50 پایتون دانشگاه هاروارد من یه سیستم مدیریت زمان طراحی کردم که هدف من این بوده که سیستم کاربران بتونن یه سیستمی رو ایجاد کنن، یه جدولی رو ایجاد کنن که بتونن فعالیت‌های روزانه، هفتگی و ماهانه خودشون رو بنویسن، اونا رو دسته‌بندی کنن، اولویت بندی کنن و بر اساس زمان اونا رو ایجاد کنن. من برای پروژه خودم اومدم از یه دیتابیسی تعریف کردم به نام اسکیولایت توری. برای جی یو آی هم از تیکینتر استفاده کردم. در ابتدا اومدم یه دیتابیسی رو ایجاد کردم، جدول‌ها و آیدی‌هامو توش قرار دادم، دکمه ها و اد و دیلت رو ایجاد کردم، لیست باکس براش درست کردم و ایجاد کاربری کردم، تابع اصلی مینم رو براشون ایجاد کردم و رابط کاربری رو براش تعیین کردم. بعد برای اینکه تستم ببینم که پروژم درست کار میکنه از پای تست استفاده کردم. پای تستی هم که استفاده کردم پای تست فیکچر بود، برای اینکه کدام تمیزتر و خاناتر باشن و فراخوانشون هم راحت تر باشه. ستاپ دیتابیس هم براش تعریف کردم. حالا اگه بخوایم اینو ما امتحان کنیم، الان یه دونه مثلا ما یه دی براش مثلا انتخاب کنیم، یه روزی، یه ساعتی و یه موضوع، یه فعالیتی رو تعریف میکنیم، اد میکنیم، میبینیم که انتخاب شد. حالا میخوایم اینو میخوایم حذفش کنیم، روش کلیک میکنیم و دیلیت میکنیم. برای پای تستش هم اومدم از اینم که تستش هم که با موفقیت انجام شد. من برای این پروژه 3 هفته زمان گذاشتم و برای اینکه این پروژه رو بتونم بنویسم اسکیولایت رو کامل یاد گرفتم، تیکینتر رو یاد گرفتم و برای کد نویسیم هم از سایت اسکیولایت تری کمک گرفتم. امیدوارم که مورد قبول واقع بشه و براتون مثمر ثمر باشه.